بلای جنگ بود در همین ایام، در یک روزی پرفیضی بهار، گشنگی با دست شخشولش را بود از من مدار. با دلی خالی سردی پر آرزو بشتافتم، سفره بودی گود طبقا را سر کفتم. تازه بودی سفره ها چون سفره پیغمبرام، صاف بودی کاسه و دگو طبق شد آسمان. آچه جان کنانی حقی جزگانی من، لک از مادر گرفتم من جوابی به سخن. من به این نکرده باور بازگشتم به قرار، همچون مرغ پای سوختم بدویدم هر کنار. دست بردم این زمان بر صندوق چوبی نمان، بر مشامم ناگهان از دور آمد بوی نان. من از این بو نشهی نو قوهی نو یافتم، چپه گردان کرده صندوق رو بر سوزن کفتم. ریزه نانه نبود آنجا ولیکن بوی نان، داد بر جانم حلاوت داد بر جسمم روان. کلان گشتم کنون عالم رسد بر داد من کلان گشتم کنون عالم رسد بر داد من، لیکن بوی معطر کی رود از یاد من.